هر موقع که سختی دیدی حتما امام زمان را صدا بزن 3 بار. حتما امام زمان را صدا بزن 3 بار. من روزانه 100 بار صدا میزدم. یگانه نقیووا هستم از کشور جمهوری آذربایجان. من در پایتخت آذربایجان در یک خانواده ثروتمند متولد شدم. تک دختر بودم، به خاطر همین هم اسممو یگانه گذاشتن. محیط آذربایجان و باکو اینجوری بود که با دین و مذهب خودشون آشنا نبودن. به اسم شیعه بودیم، به خاطر اینکه ما اجدادمون با ایرانی‌ها یکی و خاکامون یکی بوده. شما تصور کنید آدم در یه خانواده بزرگ باشه، تک دختر باشه، بعد ثروتمند باشه، همه چیز داشته باشه. خیلی با دختر عموهام که خواهر بودن میگشتیم. اهل رقص و اهل آرایش و اهل بگو بخند و خوشگذرانی و حتی هر کاری که از دستمون می اومد انجام میدادیم فقط به خاطر اینکه خوشگذرانی داشته باشیم. یه روز بابام گفته که ما یه خونه بزرگ میسازیم، خونه ویلایی. در ورودی شهر باکو یه محله بود که پولدارا اونجا زندگی میکردن. اونجا که ما رفتیم، بابام درسته که دین و مذهب را نمیشناخت ولی اهل مهمونی بود. اون موقع بابام یه مهمونی خیلی قشنگ تشکیل داد. متاسفانه تو مهمونهای ما شراب هم بود، گوشت خوک هم بود و ذبح اسلامی اونجا تو بازار کم پیدا هست. در این مهمونی یه خانواده بود که خانم قیافش خیلی فرق داشت از همه، یعنی محجبه بود ایشون. من اولین بار بود که چنین شخصی دیده بودم که مثلا لباسش کامل بود، بعد اصلا از سفره ما هیچی نمیخورد. برای من تعجب آور بود. اون موقع هم من نزدیک شدم به اون خانم، گفتم که شما چرا نمیخورید؟ چون در کشور ما اگر از غذای صاحب خونه مهمون نخوره یه جوری بی احترامی یا نپسندیده اینجوری. ایشون یواشکی به من گفتن که شما اگر از آشپزخونه مثل نون و پنیر و انگور چنین چیزی بیارید من میل میکنم. تابستان بود، من هم داشتیم آوردم از این چیزا. یکم میل کرد، بعد گفت که اگه دوست داشتی تشریف بیار یه روز خونه ما. تقریبا 30 سالش بود ایشون و خیلی یعنی اخلاقش از آدم‌هایی که تا اون روز دیده بودم فرق داشت. خیلی نرم، خیلی مثلا با حیا، لباسش فرق داشت. منم که به دنبال یه چیزهای جدید بودم و هر روز یه چیزی کشف می‌کردم اینجوری. بعد گفتم که یه روز برم خونهشون که چون جالب بود چرا ایشون مثلا فرق دارن از ما. سریع بعد از چند روز رفتم به خونهشون. اینجوری رفت آمدهای ما شروع شد. تقریبا من هر شب وقت خالی که داشتم میرفتم به خونهشون، چای میخوردیم، صحبت میکردیم. دیدم که ایشون با نامرما اصلا دست نمیدادن. ایشون مثلا روزه میگرفتن. برای من مثلا تعجب آور بود که چرا باید انسان از صبح تا شب باید گشنه بمونه. یه روز ایشون به من گفتن که آیا شما میدونید که ما امام زمان داریم؟ من تا اون روز حتی پیامبر خودمون را نمیشناختم، یعنی 14 معصوم را نمیشناختم، چه برسه به امام زمان. اسم امام زمان را گفتن، یه تعریف‌های گفتن از امام زمان. من متوجه شدم که انگار یعنی دنبال این بودم، گم شده خودم را پیدا کردم. یه جوری قشنگ حرف زدن از امام زمان که ایشون پدر ما هستن، همه جا هستن، ما را میشنون اینجوری. ولی سنشون را که گفتن خیلی تعجب کردم. آشنایی من با اسلام از امام زمان شروع شد. یواش یواش یعنی حالم عوض می شد. یه روز نماز گفتن میخوای یاد بگیره. 2 ماه طول کشید که من نماز را پنهانی یاد گرفتم. بعد روزه یاد دادم به من، ولی کار رسید به حجاب. خب بالاخره نماز، روزه، اعتقاد اینا مثلا میشه پنهان کرد، ولی حجاب دیگه قیافه عوض میشه، انسان نمیتونه پنهان کنه. و خودم را آماده کردم. تقریبا 1-2 ماه طول کشید و تصمیم گرفتم که محجبه بشم. رفتم مانتو با روسری تهیه کردم، یه جشن کوچیک گرفتم و اسم منو اون روز عوض کردم، گفتن کوثر. 1-2 ماه اینجوری نقشه کشیدم که خانواده به خبر نشن. موقع ورودی مانتو با روسری در می آوردم و موقع خروجی سری می پوشیدم. ولی بالاخره متاسفانه همه جای جهان همسایه های فضولی هستن و ما هم
یه همسایه فضولی داشتیم که همیشه چشمشو مثلا میانداخت، زوم میکرد به من. شو میرم بعد از رفتن من به مادرم گفتن که دختره چی شده، چرا عوض شده این. از اون روز دیگه این همسایه فضولی باعث شد که واویلای من شروع شد و سختی های من شروع شد. زجر میکشیدم، یعنی شکنجه میشدم، فحش میشنیدم. شدیدترین شکنجه ها را از طرف پدرم، مادرم و 2 تا برادرم دیدم. خدا گناهان ایشون را ببخشه. مادرم موقع برگشت میخواستم به خونه برگردم، دیدم دم در وایستاده، دستش یک کلید آهنی و عصبانی منو حسابی کتک زد اون روز. اولین کتکی که برای اسلام خوردم به خاطر حجابم بود و از طرف مادرم. با کلید به سرم آنقدر زده بود که سرم ورم شده بود و ایشون متوجه شدن که این همسایه اثر میذاره، قطع کردن ارتباط من با ایشون و اصلا ممنوع کردن و کار به جای رسید که واقعا یعنی 2-3 ماه من حبس خونگی داشتم. روزانه منو ساعتشو میدونستم که شب همشون که برگردن موقع کتک خوردن من هست. و الان خودم مثلا فکر میکنم که چجوری من تحمل کردم. واقعا اهل بیت منو یاری کرد، چون اون خانم به من یاد داده بود که هر موقع که سختی دیدی حتما امام زمان را صدا بزن 3 بار. خود امام زمان گفته. گفتم چجوری صدا بزنم؟ ایشون گفتن که یا ابا صالح المهدی ادریکنی، اینجوری 3 بار صدا زن. من روزانه 100 بار صدا می زدم. یعنی دقیقا شما فکر کنید که شما تنها هستید در اوج لختی، فقط شما پوشش کامل دارید و بین عزیزانتون شما هیچ عزیزی ندارین غیر امام زمان. من واقعا با هر بار که به من مثلا مجنون، دیوونه میگفتن به فکر پیامبر میافتادم. هر بار که مثلا کتک میخوردم به فکر حضرت زینب، حضرت رقیه میافتادم. من خیلی تبسم میکردم به امام زمان، به حضرت ابوالفضل عباس و نمازها میخوندم. یه شب به من الهام شد، یعنی انگار کسی به من گفت که کوثر چرا تقیه نمی کنی؟ تقیه را شروع کردم از اون شب. فرداش رفتم به مادرم گفتم که دیگه هر جوری که شما دوست دارید من مثلا انجام میدم و اون موقع دیگه تقیه که به ذهنم رسید تقیه را شروع کردم. گفتم از تو حرکت، از خدا برکت و تقیه را شروع کردم. نقشه کشیدم که اعتماد ایشون را به دست بیارم و واقعا هم با کمک و یاری امام زمان و خداوند اعتماد ایشون را به دست آوردم و اولین فرصتی که از اون خونه خارج شدم، در اولین فرصت من فرار کردم، دیگه برنگشتم به اون خونه. و موقعی که فرار کردم باید خیلی مثلا مواظب بودم. اصلا نزدیک 1 سال من موبایل استفاده نکردم که با جی پی اس منو پیدا نکنن. یکی از دوستانم بود که مذهبی بودن ایشون و خانوادهشون مذهبی بودن ولی خیلی فقیر بودن. رفتم به خونه ایشون، مادرشون به من اجازه داده بودن موقتا که من پنهان بشم، چون پلیس هم دنبال من بود و خانواده من دنبال من بود. این دفعه اگه به دستشون می افتادم دیگه میدونستم که یعنی زنده نمیمونم. بالاخره یک روز از دوستانمون اومد گفت که ما یه خبر خوش داریم برای شما. چه خبر خوش؟ گفتن که ما میخوایم بریم جمهوری اسلامی ایران، معارف اسلام را یاد بگیریم اونجا، شهر قم. به من گفتن که هجرت برای شما واجبه. به خاطر همه من قبول کردم. از طریق اینترنت ما فرم پر کردیم، کوتاه مدت ما را قبول کردن، ما راهی قم شدیم. خیلی استراب داشتم به خاطر اینکه دوستان گفتن که بابات پولدار، ممکنه به مرز سفارش بده که شما مثلا نتونید رد بشید. اون موقع نزدیک شدیم به مرز آستارا. دوستانم گفتن که آیه وجعلنا من بین ایدیهم سدا، وجعلنا من بین ایدیهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشیناهم فهم لا يبصرون. گفتن که تو رو خدا کوثر این آیه زیر زبانت باشه که به راحتی رد بشی. من حفظ بودم، کل مسیر را اینو خوندم و به راحتی با این آیه رد شدم از مرز.
و به ایران که وارد شدم اوج یعنی احساس امنیت و آزادی را احساس کردم. دیگه به اطراف که نگاه کردم که اینجا دین و مذهب چیه، صدای اذان از میناره بلند میشد. تو کشور ما این ممنوع هست و همه شهرها که ورودیش عکس حضرت آقا مقام معظم رهبری شهدا انگار منو مثلا استقبال میکردن. و اومدیم رسیدیم گم که رسیدیم من توسل به حضرت معصومه کردم. 40 روز اینجوری توسل کردم که منو نگه داره اینجا. من دعای عهد خوندن سر صبح ساعت 8 اونجا دیدم. گفتم کوثر حتما باید بین اینا باشی. آخرش دوست دارم یکی دو تا نکته را بگم که اون همسایه‌مون اسمش ستاره بود. ایشون واقعا ستاره زندگی من بودن. چجوری در صحرا آدم گم بشه با ستاره ها مسیر را پیدا میکنه، دقیقا ایشون ستاره زندگی من بودن و مدیون ایشون هستم. و علامات و بالنجم هم یهتدون. ستاره که ستاره زندگی شما شد، بله، شما رو با خورشید عالمتاب امام زمان آشنا شدم. بله.